در این ویدیو ما قراره که در مورد اودیسه حرف بزنیم. پارت دوم داستان ایلیاد، ادامه داستان ایلیاد که مربوط به اودیسیوس، شخصیت خیلی معروف و بزرگ و برجسته‌ای که توی داستان ایلیاد ازش صحبت کردیم. اگر ویدیوی ایلیاد رو ندیدید، من پیشنهاد میکنم که اول برید اون رو تماشا بکنید، چون که همونطور که گفتم این ویدیو ادامه داستانه. یک مهارت خیلی مهم که آدم باید در ورود به دنیای ادبیات کلاسیک و داستان‌های کلاسیک درون خودش پرورش بده، راحت بودن با ندانستنه. افرادی که به طور حرفه‌ای و به طور آکادمیک در سطح دانشگاهی، دکترا، فوق دنیای کلاسیک و ادبیات و تاریخش رو دنبال میکنن، اطلاعات خیلی بیشتر و ریزتری در مورد شخصیت‌های داستان، اتفاقهای ریز داستان، بک‌گراند و اینجور مسائل دارن. و من نوعی که دنیای کلاسیک رو، ادبیات کلاسیک رو فقط به عنوان علاقه شخصی و واقعا تفننی دنبال میکنم، تمام جزئیات ریز داستان رو از 0 تا 100 نمیدونم. از اگر جایی هم من اسم یک شخصیت رو، حالا کتابخونه رو قراره یه رو دیگه ببندن، این قسمت از کتابخونه ظاهرا برای همین باید لوکیشنمون رو عوض کنیم. 1 2 3. من اون اطلاعات پایه و مهم رو قراره به شما بدم که شما با دونستن این اطلاعات بتونید وقتی که خودتون داستان رو میخونید بهتر متوجه اتفاقات و متوجه پیام‌ها و نکته‌ها و سمبول‌های پشت موارد مختلف بشید. پس اگر جزئیاتی هست که فکر میکنید که من باید در ویدیو ذکر میکردم که این کارو نکردم، توی کامنت ها برام بنویسید. اگر اسمی رو اشتباه میگم، من از همین الان عذرخواهی میکنم. خب ذهن دیگه یهو یک اسم شبیه اسم دیگه میشه. تمام این حرفا زده شد. این جلسه در این اپیزود ما قراره با داستان اودیسه هومر آشنا بشیم. داستان برگشتن شخصیت مهم و بزرگ یونان، قهرمان یونان اودیسیوس به ایتاکا، سرزمینش جایی که در اونجا پادشاهی میکرد. برگشتن به یونان و سرزمین ایتاکا. یونانی ها به خاطر اینکه پاریس پسر کوچیک شاه پرایام تروی اومد و هلن همسر منلیوس رو خواسته یا ناخواسته با خودش برد به تروی، یونانی ها و تروی با هم درگیر شدن، وارد جنگ شدن، جنگی که 10 سال طول کشید. در این جنگ خدایان یونانی هم شرکت داشتن، دخالت میکردن، جبهه‌گیری میکردن و حتی خدایان هم در اون زمین جنگ داشتن با هم میجنگیدن. حالا یا میرفتن با شخصیت‌ها صحبت میکردن یا هدایتشون میکردن یا از قدرت خداییشون استفاده میکردن که یک سری تاثیراتی رو روی روند جنگ بذارن که شاید نباید این کار میکردن، ولی خدای یونان پرفکت نیستن. ما با شخصیت‌های مهم ایلیاد آشنا شدیم، با منلیوس، آگاممنون، هلن، پاریس، هکتور، کلایتمنسترا، اودیسئوس. قهرمان‌های دیگه هم هستن در اینجا، نستور، ایجاکس. ماشیل برای اینکه هکتور دوست صمیمیش رو میکشه، پتروکلس خشمگین میشه، میره هکتور رو میکشه و در نتیجه یک پیشگویی از قبل تعیین شده توسط یک خدا و یک پیشگو که میمیره. حالا اسب چوبی تروی و همه این داستانا. جنگ تموم میشه. جنگ تموم میشه، تمام این افرادی که در جنگ شرکت داشتن خب کم کم جمع میشن، برمیگردن یونان. یه 10 سالی هست که از خونه و زندگیشون دور شدن. در این وسط اودیسیوس هم مثل بقیه میخواد برگرده خونه. ولی چرا برگشتن اودیسیوس یک کتاب کامل رو پر کرده؟ ما با خود شخص اودیسیوس تا بخش 5 کتاب روبرو نمیشیم. اون قسمت اولیه کتاب اودیسه که شروع میشه در واقع در مورد پسر اودیسیوسه. در حال ادیت این ویدیو بودم که متوجه شدم این بخش از ویدیو که جایگزینش رو الان میبینید میکروفون وصل نشده بود به تلفن و صدا کاملا نبود و من اینجام که اون قسمت رو دوباره برای شما ضبط کنم و تعریف بکنم. همونطور که گفتم ما با اودیسیوس تا اول کتاب چهارم پنجم روبرو نمیشیم و وقتی که در اون نقطه از زمانی ما اودیسیوس رو در داستان میبینیم، اودیسیوس آخر سفر خودشه. یعنی در تمام این مدتی که تلمیکس در سعی این بود که بره و پدرش رو پیدا بکنه، با آتنا آشنا شده بود، با هم رزمان پدرش صحبت میکرد و این خواسته ها توی خونشون بودن و همه این اتفاقات موازی با اون اودیسیوس داشت از سفر تروی برمیگشت و در اون نقطه که ما اولین بار همونطور گفتم اودیسیوس رو میبینیم در داستان، در واقع در پایان سفر خودشه. یک صحنه‌ایه که اودیسیوس به یک صخره خودش رو آویزون کرده، به سختی خودش رو به ساحل میکشونه، خیلی فرسوده است، خیلی نابود شده واقعا از نظر جسمی، هیچ لباسی تنش نیست، کاملا عریانه، همه چیزش رو از دست داده و خودش رو به یک ساحلی میرسونه که بعدا متوجه میشه که این ساحل خونه فلیژینز ها که بعدا باهاش ملاقات میکنه. زمانی که به ساحل میرسه انقدر خسته است که به نزدیکترین جایی که بتونه خودش رو اونجا پناه بده و به خواب میرسونه و در اینجای داستان
ما به یک سمبل خیلی مهم میرسیم. هر وقت در دنیای کلاسیک میبینید که نویسنده یک زمان غیر معمول و زمان خیلی زیادی رو برای توصیف یک جسم، یک چیز، یک شخصیت یا یک واقعه به ظاهر نامهم میپردازه، اون نکته بعداً در داستان یک نقش کلیدی رو بازی میکنه. یعنی بی دلیل این همه توجه بهش داده نمیشه. اینجا هومر صفحات خیلی زیادی در مورد یک بوته زیتون صحبت میکنه. یک بوته زیتونی که وجود خارجیش از نظر فیزیکی و از نظر طبیعی غیر ممکنه. یک بوته زیتونه که یک بخشیش زیتون وحشیه، زیتونی که خودش حالا در طبیعت رویده و وحشیه و دستکاری انسان درش صورت نگرفته. بخش دومش یک نوع زیتون اهلی بهش میگم، ولی خب در فارسی ما میتونیم بهش بگیم زیتون زراعتی، زیتونی که انسان دستکاریش کرده و تولیدش میکنه و مصرف میکنه، زیتونی که ما مصرف میکنیم. وجود این دو زیتون در کنار هم در حالتی که هر دو از یک ریشه رشد کردن و اومدن بیرون غیر ممکنه. امکان نداره یک ریشه دو زیتون بده بیرون که یک بخشیش وحشی، یک بخشیش خانگی و زراعتی. عمر در مورد این زیتون ها خیلی صحبت میکنه، خیلی توصیف میکنه و در موردشون حرف میزنه. بعداً در پایان کتاب، زمانی که ما مسیر رو حالا از اول دنبال میکنیم که چه اتفاقهایی رخ داد که اودیسیوس در نهایت همه چیزش رو از دست داد و با اون حالت خیلی بد خودش رو به ساحل خونه فلیژینز ها میرسونه و زیر اون درخت زیتون میخوابه، اون موقع ما در مورد معنی سمبولیک اون زیتون صحبت خواهیم کرد. زیر اون بوته زیتون میخوابه، یک برگی رو که خودش میکشه، یک روز کامل میخوابه و بعد با صدای یک نفر از خواب بلند میشه. وقتی که چشمهاش رو باز میکنه، یک پرنسس روبروی خودش میبینه. پرنسس اون سرزمین به اسم ناسیکا میاد اونجا، به اودیسیوس کمک میکنه که خودش رو یه جوری به پناهگاه برسونه. در واقع بهش میگه که خیلی جلوه جالبی نداره اگر من پرنسس این سرزمین با یک مرد اوریان خیلی یهویی از کجا آباد پیدام بشه و وارد شهر بشم. یه جوری دزدکی وارد شهرش میکنه. اودیسیوس خودش رو به یک بار میرسونه، خودش رو به یک میخانه میرسونه و اونجا در مورد سفر خودش برای افراد حاضر اونجا داستان ها تعریف میکنه. همه بعد مدت متوجه میشن که این اودیسیوس ایتکا، فردی که در جنگ تروی شرکت کرده و کنجکاو بدونن که چه اتفاقی اونجا افتاده. و اینجاست که ما فلش بک میخوریم به اول سفر اودیسیوس، زمانی که از جنگ تروی اومده بیرون، جنگ تروجا تموم شده و میخواد برگرده به خونه. پس اول کتاب داستان تیلمیکسه، پسر اودیسیوس، اون 3-4 کتاب. بعدش ما اودیسیوس رو در آخر سفرش پیدا میکنیم که توسط پرنسس ناسیکا نجات پیدا میکنه، به شهر میره و در یک بار در یک میخانه کنار مردم میشینه و داستان رسیدن به اون نقطهش رو نقل میکنه. همونطور که یادتون باشه توی ایلیاد و اوایل داستانش، هلن وقتی که میخواست ازدواج بکنه، خواستگارهای خیلی زیادی اومده بودن به خونه تیندریوس پدرش برای اینکه خواستگاری بکنن از هلن و یک درگیری بود بین این افراد و خود تیندریوس که چه شخصی رو انتخاب بکنه. در نهایت اودیسیوس با این ایده اومد جلو که ما باید هممون قسم بخوریم و سوگند یاد بکنیم که تیندریوس و هلن هر کی رو انتخاب کردن برای اینکه همسر هلن باشه، ما هممون قراره که آینده از اونها محافظت بکنیم، ساپورت بکنیم و همراهی خودمون رو بهشون نشون بدیم، در کنارشون باشیم و به تصمیماتشون احترام بذاریم، از شرفشون محافظت کنیم و تمام این داستان. بعدش که پاریس و هلن رفتن، همه این سرانی که در اون مجلس حضور داشتن میرن به جنگ تروی و اودیسیوس نمیخواست بره جنگ. اودیسیوس نمیخواست بره جنگ برای اینکه پسرش تازه به دنیا آمده بود و نمیخواست که پسرش رو جا بذاره بره، چون که معلوم نبود که این جنگ چقدر طول میکشه و فکر اینکه شاید 10 سال 15 سال طول بکشه و بزرگ شدن بچه‌ش رو نبینه براش جالب نبود. برای همین حتی یه داستان خیلی کوچیکی هست که نمیرم توی جزئیاتش که خودش رو به دیوانگی میزنه، سعی میکنه اونم از زیر رفتن به جنگ قصر در بره، ولی در نهایت میره. قبل از اینکه بره به جنگ تروی، به همسرش پنلوپی میگه که من میرم جنگ و اگر تا زمانی که پسرم بزرگ شد و ریش و سیبیل در نیاورد من برنگشتم، تو میتونی با یک مرد دیگه ازدواج بکنی و زندگیت رو با یک نفر دیگه ادامه بدی. درسته که خود سن بلوغ توی پسر از یک سن به یک سنیه، ولی بعضی توی 13 سالگی کامل ریش و سیبیل در میارن، بعضی توی 20 سالگی ریش و سیبیل در میارن. که پسر اودیسیوس کدومشونه و اودیسیوس چقدر وقت داره به برگشتن به خونه، اون یکم هیچ کننده است. میگه که اگه تا زمانی که پسر من بزرگ شد و ریش و سیبیل در نیاورد، موهای صورتش در نیامد و این جورایی نمادین مرد نشد و من برنگشتم خونه، تو میتونی با یکی دیگه ازدواج بکنی. وقتی که 20 سال میگذره، طبیعتاً در ذهن خودش فکر میکنه که پسر من بزرگ شده، ریش و سیبیل در آورده و پنلوپی شاید داره ازدواج میکنه یا شاید هم آلردی این کار کرده. پنلوپی هم میدونه که جنگ تموم شده، چون که تمام سران، فرمانروایان، شاههای منطقه‌ای اطراف همه برگشتن. منلیوس و هلن برگشتن، نستور برگشته،
بقیه شخصیت‌های اون دور و بر برگشتن و هیچ کدومشون نیومدن که به پنلوپی بگن که اودیسیوس مرده. فقط منتظر اودیسیوس که هنوز برنگشته و فقط اونه که ظاهرا برنگشته بین تمام افرادی که حالا جون سالم به در بردن. حتی آگاممنون هم برگشته. آگاممنون که برمیگرده، خیلی دلم میخواد اینجا یک اشاره ریزی بکنم به داستان آگاممنون. یادتون باشه توی ایلیاد برای اینکه مردان یونان بتونن برن به تروی با کشتی که می‌خواستن برن، باید ازشون توسط خدای آرتمیس گرفته شده بود به خاطر یک توهینی که آگاممنون به آرتمیس کرده بود و برای حالا جبران کردنش میخواستن یه قربانی انجام بدن که دختر آگاممنون ایفیگنیا رو قربانی کردن. اون رو اگه یادتون باشه توی داستان ایلیاد اینجا مهمه، چون که این خبر به همسر آگاممنون کلایتمنسترا خواهر هلن و مادر ایفیگنیا میرسه و آگاممنون که برمیگرده کلایتمنسترا آگاممنون رو به قتل میرسونه سر اینکه دخترش رو قربانی کرده. اودیسیوس برنگشته، خواستگارهای پنلوپی اومدن و حدود 114 تا مرد برای خواستگاری از پنلوپی اومدن به خونه پنلوپی و اودیسیوس. در اون دوران ثروت آدم‌ها مثل الان نبود که یک واحد پول باشه، یک واحد ارزی و یک واحد ارز نداشتن که حالا توی بانک نگه دارن یا سکه هر چیزی. ثروت مردم در اون دوره تقریبا کاملا فیزیکی بود. به زمین‌هایی که داشتن، به دام‌هایی که داشتن، گاو و گوسفند و غلات و تمام چیزهایی که فیزیکی داشتن، ثروتشون تقریبا کاملا به همون خلاصه میشد و همه اینها 114 نفر توی خونه اینا دارن غذاشون رو میخورن، خونشون رو به هم میریزن، آشوب به وجود میارن، کثیف کاری میکنن و به مستخدم‌های خونه اودیسیوس تعرض میکنن، بی‌بند و باری به وجود میارن و کلا واقعا از فکر اینکه 114 نفر غریبه در خونت نشستن و دارن ازت تغذیه میکنن مثل انگل به بهونه اینکه حالا ما منتظریم که تو به ما جواب بله بدی، خیلی جالب نیست. همشون هم برای خواستگاری از پنلوپی نیومده بودن. بعد یه مدت دیده بودن که اودیسیوس داره برنمیگرده و کسی هم نیست که جلوشون رو بگیره، یه جوری پررو شده بودن و میخواستن اونجا بمونن و مفخوری بکنن. حالا پنلوپی چرا به اینا جواب بله نمیده؟ در واقع خودش خیلی میل نداره به شرکت کردن در این معرکه. برای اینکه این تصمیم رو عقب بندازه گفته که من زمانی که مراسم ختم پدر اودیسیوس رو تموم کردم، اون موقع من برای خودم یک همسر انتخاب میکنم. و پدر اودیسیوس هنوز زنده بود، یک مرد خیلی پیر و سالخورده‌ای بود که از غم دوری اودیسیوس و نگرانیش و این مسائل خیلی فرسوده شده بود، خیلی مریض بود و یه جورایی زمان خیلی زیادی براش نمونده بود و پنلوپی میگفت که داشت یه چیزی براش آماده میکرد، میدوخت، میبافت، داشت روی یه چیز فیزیکی کار میکرد که میگفت که زمانی که این کار تموم شد و مراسم ختم پدر اودیسیوس تموم شد، من اون موقع تصمیمم رو میگیرم. و هر شب که همه خواب بودن میرفت و کارش رو باز میکرد و هی کار خودش رو عقب مینداخت و میگفت چقدر کند داری پیش میری، گفت زمانی برای دیگه بهم فشار نیارین. و تمام این 114 نفر دارن از مهمان نوازی پنلوپی سوء استفاده میکنن. یکی از اساسهای فرهنگی یونان باستان چی بود؟ مهمان نوازی. وقتی که یک مهمان به خونه من میاد، من باید تمام سعیم رو بکنم که ازش پذیرایی بکنم و ازش مراقبت بکنم، تامینش بکنم، نونابش بدم و این انتظار میره که در مقابل اون فرد هم برای من یه زمانی کارو بکنه. و یکی از مسئولیت‌های مهمان هم در خونه یک میزبان اینه که بهش احترام بذاره و ازش قدردان باشه برای این پذیرایی. ولی این 114 نفر کاملا داشتن شراب اودیسیوس رو تموم می‌کردن، غذاش رو تموم می‌کردن، خونش به هم ریخته بودن، به اطرافیانش آسیب می‌زدن و سوء استفاده کامل می‌کردن از مهمان نوازی پنلوپی. چون که پنلوپی در واقع نمیتونست اینا رو بندازه بیرون، چون که انقدر اون سنت مهمان نوازی در یونان باستان مهم بود براش، مثلا فکر این که مهمون بندازه بیرون براشون خارج از حتی بحث بود. در این خونه پنلوپی تنها نیست، پسرش هست، تلمیکس. و تلمیکس الان حدود 20-21 سالشه. در اون زمان 20-21 ساله یک فرد بالغ بود، یک مرد حسابش میکردن یه جورایی و ازش انتظار میرفت که وظایف خودش رو به عنوان حالا یک مرد در خونه خودش به جا بیاره. من تلامیکس میگه که اینا دارن از ما سوء استفاده میکنن و من باید حتما برم اینا رو دعوا کنم. میره پیش این 114 نفر و بهشون میگه شما دارین از منابع ما، از مهمان نوازی مادرم سوء استفاده میکنید و تمام ثروت خونه ما رو با خاک یکسان میکنید. یک جمله‌ای که توی کتاب به کار میره bleeding my house white. نمیری بخوای چیکار کنی؟ تلامیکس کاری که هر کار دیگه ای انجام میداد به جز این کار خوب بود، بدترین گزینه رو انتخاب میکنه، میزنه زیر گریه جلوی همشون با 20-21 سال سن و میره گریهش رو میکنه. این بخش اول کتاب، اون 4 بخش اول کتاب قبل از بخش پنجم که اودیسیوس برمیگرده حالا به روند داستان، در بین اسکالرهای ادبیات کلاسیک به نام تلمیکی یا تلمیکی معروفه. یک اپیک کوتاهی که مربوط به پسر اودیسیوس، آتنا خدای خرد
میاد پایین و به تلامیکس میگه که پدرت زنده است، داره برمیگرده خونه، تو باید بری و کمکش کنی که مسیرش رو پیدا بکنه و برگرده، تو باید بری دنبال پدرت بگردی. و آتنا در نقش یک شخصی به اسم منتور میاد پایین که به تلامیکس کمک کنه. و این کلمه منتور که ما در جهان امروزی به عنوان یک معلم، یک راهنما، یک گاید، یک هدایت کننده استفاده میکنیم، از این منتور داستان اودیسه میاد، داستان تلامیکس میاد که یک قدرت الهی، یک قدرت خرد تام، یک خرد مطلق به اسم خدای آتنا میاد پایین در نقش منتور و به تلامیکس این پیام رو میده که باید بره پدرش رو پیدا بکنه و حالا در مسیر هم کمکش میکنه. در این سفری که تلامیکس در پیش میگیره با این قهرمان ها روبرو میشه، افراد دیگه که در جنگ در کنار پدرش جنگیدن و همشون بهش میگن که تو خیلی شبیه پدرتی، مخصوصا از نظر ظاهری، حتی بخشای نظر شخصیتی، ولی بیشتر ظاهری، چون که پدرت بود جلوی اون 14 نفر گریه نمیکرد. این بیشتر و بیشتر به تلامیکس یه جوری امید میده، یه جوری انگیزه میده که بره و پدرش رو پیدا بکنه. الان دیگه اودیسیوس تصمیم گرفته که برگرده ایتھاکا. اولین کاری که میکنه با وجود این که کلی کشتی و ثروت داره، هیچ کاری نداره که توی سرزمین تروی انجام بده، با آدم‌هاش میرن یه شهری رو غارت میکنن. اون دور و بر میمونن، نمیرن، دور نمیشن، توی یک در جای از ساحل نزدیک اون شهر میمونن و جشن میگیرن، خوشگذرونی میکنن. و این به افراد اون شهر، به مردهای اون شهر این امکان رو میده که به دوستان آشناهاشون در جاهای نزدیک، در شهر و روستاهای نزدیک مراجعه بکنن و یک لشکری رو به وجود بیارن، یک عده‌ای رو جمع کنن دور خودشون که بتونن برن و انتقامشون رو بگیرن و با این آدم‌های اودیسیوس مقابله بکنن. این کار باعث میشه که اودیسیوس و افرادش شکست بخورن در این درگیری، چون واقعا سورپرایز میشن، آمادگی ندارن برای مواجهه و فرار میکنن، سوار کشتی میشن، هرچی دارن رو پشت سر میذارن، جا میذارن و دور میشن از اونجا. اولین جایی که بهش میرسن، اولین جزیره ای که بهش میرسن، چون در این سفر اودیسئی اودیسیوس جزیره های مختلفی وجود داره که داستان های خودش رو داره. اولین جزیره The Lotus Eater. اگر فیلم پرسی جکسون یک رو دیده باشی، یک صحنه وجود داره که پرسی و دو تا از دوستاش وارد یک کازینویی میشن که اونجا یه نوع شیرینی نیلوفر شکل بهشون داده میشه که بخورن. وقتی که اون رو میخورن یه جوری انگار هدفشون از اومدن به اون کازینو رو یادشون میره، تمام خواسته هاشون و امیدشون و هدفشون از یادشون میره و تنها کاری که میخوان انجام بدن اینه که اونجا بمونن، هیچ کاری نکنن، خودشون رو گم بکنن و بیشتر از اون شیرینی مصرف بکنن. اون شیرینی یه جورایی مفهوم مکان و زمان و میل برگشت به خانه و ادامه مسیر رو از فرد میگیره. اودیسیوس متوجه خطرناک بودن این شیرینی میشه و حتی اگر به قیمت زنجیر کردن افرادش به کشتی باشه این کارو میکنه که پارو بزنن و به مسیرشون ادامه بدن. نقطه بعد، قدم بعد، جایی که بهش میرسن یک جاییه، یک جزیره‌ایه که در اون یک سایکلاپس زندگی میکنه. سایکلاپس یعنی چی؟ توی افسانه‌های یونان باستان یک غول بزرگ تک چشم وجود داره که اسمش سایکلاپسه. سایکلاپس پسر پوزایدون، همون خدای دریا و اقیانوس و طوفان و اینجور چیزا. یک غول خیلی بزرگه، توی یک جزیره زندگی میکنه و فقط یه دونه چشم خیلی بزرگ روی پیشونیش داره. این بخش از داستان که اودیسیوس و اطرافیانش به جزیره سایکلاپس میرسن، من میتونم بگم که معروف ترین و شناخته شده ترین قسمت از داستان اودیسه است، چون خیلی مهمه و خیلی هم رفرنس ازش اومده توی اثرات دیگه و داستان‌های دیگه. به اون جزیره میرسن، وارد غار میشن و خب طبیعتا متوجه شدن که یکی اونجا زندگی میکنه، یکی در اون مکان زندگی میکنه. و باز هم یکی از سنت‌های خیلی جا افتاده یونان باستان چیه؟ اینه که وقتی که مهمونی میری خونه یکی، انتظار داری که اون طرف ازت پذیرایی بکنه و توی اون غار میشینن منتظر میمونن که میزبان بیاد و هر زمان یکم غذا پیدا میکنن اون اطراف و غذای اون شخص رو میخورن و منتظر میمونن. در نهایت اون غول تک‌چشم سایکلاپس برمیگرده و یک سایکلاپس، یک فرد بیقانونی، از قانون‌ها و سنت‌های مردم یونان پیروی نمی‌کنه. یه جورایی براش هم مهم نیست، چون پدرش یک خداست و اگرم بیقانونی انجام بده میتونه همیشه به پدرش بگه که یه جورایی براش جمع کنه، ماسمالی کنه قضیه رو. یه فرد بیقانونی و میگه که شما غذای منو خوردید، حالا من شما رو میخورم. خیلی منطقیه. میشه که چند تا از افراد اودیسیوس رو میخوره، میخوابه، فردا بلند میشه دوباره چند نفر دیگه از افراد اودیسیوس رو میخوره، میخوابه. این روند همینطوری ادامه پیدا میکنه. یه جایی در این پروسه افرادی که باقی موندن یکم به این سایکلاپس شراب میدن که مست بشه و خیلی سنگین خوابش ببره. دیگه خوابیده، اودیسیوس چشم سایکلاپس که تنها چشمش روی پیشونیشه رو کور میکنه. قبلا وقتی که این سایکلاپس رو برای اولین بار با آقاشون مواجه شده بود اسمشون رو پرسیده بود. اودیسیوس اینجا یه کار خیلی هوشمندانه انجام میده. سایکلاپس میگه اسمت چیه؟ اودیسیوس در جواب میگه که اسم من هیچ کسه. هیچ کس. اسم من هیچ کسه. برای همین
زمانی که این سایکلاپس کور میشه، بلند میشه و برادرهاش رو صدا میزنه و وقتی که ازش میپرسن که کی تو رو کور کرد، سایکلاپس میگه هیچکس. خب اگه هیچکس رو کور نکرده پس چرا دارید داد میزنیم؟ که نه هیچکس منو کور کرده. به هر حال فرار میکنن، سوار کشتی میشن و شروع میکنن به ادامه مسیرشون و زمانی که خیلی از ساحل دور نشدن و سایکلاپس اونجا اصلا متوجه شده که اینا فرار کردن، اودیسیوس اینجا همونقدر که تونسته بود زیرک و باهوش باشه، همون اندازه یه حرکت خیلی احمقانه انجام میده. یه کاری میکنه که هر چی ساخته رو پودر میکنه. وقتی اینا دارن میرن، اودیسیوس یه لحظه انگار به سرش میزنه و غرورش بهش چیره میشه و با صدای بلند میگه که میدونی کی کورت کرد؟ من، اودیسیوس از ایتکا، من تو رو کور کردم. حالا سایکلاپس چیکار میکنه؟ میشونه به دعا، پدرش خدای پوزایدون صحبت میکنه و میگه انتقام من رو بگیر، جزای این آدم هایی که جرأت کردن که بچه تو رو کور بکنن و اهانت بکنن به من، هرچند که من داشتم اونا رو میخوردم ولی مهم نیست. اودیسیوس از ایتکا این کار رو من کرده، من رو کور کرد. همین باعث میشه که مسیر برگشت اودیسیوس به خونه سالها عقب بیفته، چون اگه این کارو نمی‌کرد میتونست از همون جزیره سایکلاپس مستقیم بره و برگرده که ایتکاتی که هیچ چیزی قرار نبود جلوش رو بگیره. ولی از اونجایی که سایکلاپس نشست و دعا کرد، با پوزایدون صحبت کرد و ازش خواست که مجازاتشون بکنه، همین لحظه غرور و تکبر از اودیسیوس خودش هویت خودش رو مشخص کرد، 10 قدم میندازتشون عقب. حالا در این مسیری که ادامه میدن، جزیره بعدی که بهش میرسن، سرزمین بعدی که بهش میرسن، سرزمین آولیا هست که سرزمین خدای باده. و حالا اودیسیوس با این خدای صحبتایی میکنه و ازش یک کیسه که 3 باد اصلی برای هدایتشون به سمت خونه داره رو درونش داره. اودیسیوس از افرادش قایم میکنه که چی توی این کیسه است. بهش میگن که تو رفتی با خدای باد صحبت کردی، این چیه که بهت داد؟ این چه کیسه‌ایه که بهت داد؟ اودیسیوس میگه هیچی نیست، حالا برسیم خونه بهتون میگم. وقتی که میخوابه و اینا در این نقطه، در این خط زمانی نزدیک ایتکا شدن، یعنی از دور میتونن سرزمین رو ببینن، در این خط نزدیک خونه شدن. افرادش فکر میکنن که اودیسیوس داره گنج پنهان میکنه، یه چیز گرانبها رو داره ازشون پنهان میکنه. برای همین وقتی که خوابیده میرن و سر این کیسه رو باز میکنن و از اونجایی که باد داخل این کیسه است، این باد میاد بیرون و اونایی که داشتن میرسیدن خونه رو میگردونه دقیقاً به سرزمین و جزیره هم خدای باد. مثلا دوباره برمیگردن سر خونه اول. به ادامه مسیر خودشون میرسن به یک جزیره‌ای که بهش میگن The Dragon's Lane. جزیره یک سری غول‌های آدمخوار بوده که تمام کشتی‌های اودیسیوس رو غرق میکنن به جز یک کشتی و هر طوری شده از اونجا هم فرار میکنن، مسیر رو پشت سر میذارن. این جاهایی که ازش رد میشم سرسری، همونطور که گفتم، میذاری جزئیاتی داخل داستان که اگر خودتون علاقه داشته باشید میتونید برید بخونید و در موردش بیشتر یاد بگیرید. در کل داستان، در کلیت داستان نقش مهمی ایفا نمیکنه و من اینجام که کلیت کامل از داستان رو برای شما بازگو بکنم. بعدش میرن به یک جزیره مهم، یکی از اون جزیره‌های مهم، جزیره سرسی. وقتی میرسن به جزیره سرسی یک جادوگر خیلی معروفه. یه سری غذا و نوشیدنی ظاهرا میده به افراد اودیسیوس که همشون رو تبدیل به خوک میکنه و اودیسیوس که نمیخواد تبدیل به خوک بشه با خدای هرمس صحبت میکنه و هرمس بهش گیاه میده که باعث میشه که مقاوم بشه اودیسیوس در برابر جادوی سرسی و تبدیل به خوک نشه و تو حالت خودش بمونه. ولی هرمس میگه که وقتی که من گیاه بهت میدم و تو مقاوم میشی در برابر این طلسم سرسی که تبدیل به خوکت بکنه، تو قراره که شمشیر رو در بیاری، یکم بترسونیش سرسی رو که آره من باهات میجنگم، من قراره بکشمت. در اون لحظه سرسی میخواد که با تو یه رابطه برقرار بکنه و تو باید بگی باشه، باید موافقت بکنی در برابر این خواسته سرسی. چیز عجیبی نیست. توی باز هم ارجاع میکنم به ویدیو قبلی، گفتم که اگر خدایان یونان باستان ازت راضی باشن زندگیت خوبه. مخالفت با خدایان، هر یک از خدایان به نوع خودش بدترین تصمیمیه برای تو، چون خدایان یونان باستان منطق مخصوص خودشونو دارن و همش حق با اوناست و اگه باهاشون مخالفت بکنی همه قدرت جهان رو دارن که زندگیتو داغون بکنن. برای همین هر چی یک خدا میگه با بگی چشم. پس اگر سرسی که یه جورایی به نوع خودش یک خدای سحر و جادو حساب میشه خواست که با تو وارد رابطه ای بشه، نباید مقاومت بکنی در برابرش. حالا اینجاش جالبه، همین اتفاقات میفته، اودیسیوس میترسونه، سرسی میخواد باشه رابطه برقرار بکنه، این کار انجام میدن. بعد از اون اودیسیوس 1 سال تمام در جزیره سرسی میمونه. و اینجا من دوباره اشاره میکنم به اون نکته که اودیسیوس خودش خیلی میل برگشت به خونه نداره، چون اگه واقعا میخوای برگردی به خونه و در مسیرت با یک مانعی مواجه شدی به اسم
خدای سحر و جادوی سرسی که قرار تو رو حکم کنه و اگه باهاش رابطه برقرار نکنی تو رو هم تبدیل به خرچنگ میکنه، ولی تو واقعا میخوای برگردی خونه، حالا هر کاری که این خدا بگه رو تو انجام میدی، ولی خب در اولین فرصت میخوای بری. ولی اودیسیوس 1 سال تمام با خواسته خودش اونجا میمونه. 114 نفر دارن زندگی رو جهنم میکنن به خانواده، تو داری جزیره به جزیره میچرخی، بعدش هم توی یک جزیره یک خدا نشسته 1 سال اشغال. واسه اودیسیوس نمیخواد برگرده خونه، چون که برگرده خونه قشنگ میتونه فکر رو بکنه یه درامای خانوادگی بزرگ در انتظارشه. پسرش برای اولین بار ببینه، آیا پنلوپی ازدواج کرده، شاه اومده، چه اتفاقی افتاده، و یه جورایی نگاه میخواد فرار کنه از این قضیه. بهترین راه برای فرار کردن از این شرایطی که اودیسیوس نمیخواد باش مواجه بشه اینه که توی یک جزیره که یک خدای بسیار بسیار زیبا و جذاب داخل زندگی میکنه و میخواد که با اودیسیوس ارتباط داشته باشه. کلی غذا داره، کلی امکانات داره، یعنی هر چی که بخوای واقعا تو اون جزیره پیدا میشه. یک زندگی خیلی مجلل با یک خدا. و خودش فکر میکنه اصلا من چرا باید برم وقتی که وضعیت خونم اینقدر گنگه برام، ولی اینجا داره بهم خوش میگذره. یه جوری این افکار توی سرش بود. یه روز یکی از مردهاش من میگه اودیسیوس، متوجهم خیلی داره به خوش میگذره، ولی ما خانواده خودمون رو داریم که میخوایم بهش برگردیم. تو خودت نمیخوای خانواده‌تو گردن بگیری، ما میخوایم برگردیم به زندگی. و در نهایت اودیسیوس هم میگه خلاص میگه پاشیم بریم. تا اینا که تصمیم میگیرن میرن یه جورایی گودبای پارتی برای خودشون میگیرن تو این جزیره که حالا بعد 1 سال ما قرار اینجا رو ترک بکنیم. شب قبلش کلی مشروب میخورن و مست میکنن و یکی از مردهای اودیسیوس روی سقف یه جای خوابش میبره. وقتی که از خواب بیدار میشه متوجه میشه که دیر شده و قراره برن. اینقدر هول میشه که اصلا یادش میره روی سقف خوابیده و اما مسیر سقف رو میره میفته پایین و میمیره. زمان خیلی زیادی ندارن برای اینکه تصمیم بگیرن که با جسد این مرد میخوان چیکار بکنن و جسدش داره خراب میشه، بو میگیره. تصمیم میگیرن دفنش نکنن، همونجا ولش کنن و برن. به یونان باستان این باور رو داشتن که اگر جسد یک مرده ای رو دفن نکنی روحش در دنیا سرگردان میشه و نمیتونه به دنیای مردگان بره و اونجا به استراحت ابدی ادامه بده و حتما باید دفن بشن. و خب این خیلی کار بدی بود که اینا در حق این مرد انجام دادن که جسدش رو دفن نکردن. ولی برمیگردیم به این قضیه رو برمیگردیم. قبل از اینکه بخوام برن، همونطور که گفتم سرسی خدای سحر و جادو و اینجور چیزا بود و سرسی بهشون میگه که مقصد بعدی شما باید دنیای مردگان باشه و میدونم که شما اگه برید دنیای مردگان اونجا قراره یه چیزی یاد بگیرید، به یک پله دیگه از آگاهی و بلوغ برسی در این مسیری که داری طی می‌کنی به سمت خونه که خیلی مهمه برای رشد شخصیتت. پاشین جمع کنین برین دنیای مردگان، اونجا یک چیز خیلی مهمی، یک پیام خیلی مهمی در انتظار شماست. و همچنین اشاره میکنه که وقتی که میری به دنیای مردگان اونجا باید با تریسیاس بری با اون صحبت میکنی که تریسیاس یک پیشگوی خیلی مهم و شناخته شده در دنیای یونان باستانه، چون در طول تمام زندگیش هم به عنوان یک زن زندگی کرده هم به عنوان یک مرد. حالا اینکه چرا این اتفاق میفته دو تا داستان مختلف وجود داره. یه داستانش اینه که این تریسیاس که فکر میکنم مرد به دنیا اومده بود میره یک جایی، یک مکان مقدسی برای خدایان و اونجا شاهد جفتگیری خدایان، دو خدا در شکل دو تا مار درخشان میشه و قرار نبود که اونجا باشه. یک مکان مقدس و خصوصی برای خدایان بود، یه چیزی که نباید رو میبینه و خدایان برای مجازات کردنش به جنس مخالف تبدیلش میکنن و هم با عنوان یک زن زندگی میکنه هم با عنوان یک مرد و این ظاهرا باعث شده که یک دانایی خیلی زیادی رو به دست بیاره، علم و شناخت خیلی زیادی رو به دست بیاره. یه داستان دیگه وجود داره، هرا و زئوس میرن این یارو ازش میپرسن که به نظر تو در حین جفتگیری کدوم یک از پارتیا بیشترین لذت رو میبره، ایکس یا ایگریک؟ و ظاهرا تریسیس حالا هر کدومشون میگه ایکس یا میگه ایگریک، اون یکی بهش برمیخوره و جنسیتش رو عوض میکنه. خلاصه سرسی به اودیسیوس میگه و بری دنیای مردگان و با این شخص رو ملاقات بکنی، چون که اون خیلی حرفای مهمی داره که میتونه به تو کمک بکنه که چطور برگردی خونه. ما تصور میکنیم که وقتی که میگیم بری دنیای مردگان فکر میکنیم که یک حفره، یک سوراخ، یک دریچه‌ای وجود داره که اینطوری میپرن توش و میرن پایین و دنیای مردگان. چون جورایی ما دنیای مردگان رو به دنیای زیرین تصور میکنیم که انگار زیر ماه و خب حالا بهشت بالاه. ولی نه، یونانی‌های باستان در یونان باستان، یونان آنتیک، فکر میکردن که زمین صافه یک دیسک گرد صافه که حالا سرزمین‌های مختلف در وسط اون دیسک قرار دارن، وسط اون صفحه قرار دارن و دور تا دور این دیسک، اون خطی که دور تا دور این دیسک میاد بهش میگن که رودخانه اقیانوس، the ocean river.
تمام آب و اقیانوس و دریایی که وجود داره این دوره و اگر از اون لایه هم بگذری، از لایه دنیای فیزیکی بگذری، از اون دیسک خارج بشی، وارد دنیای مردگان میشی. انیمیشن سندباد و افسانه هفت دریا هم یه کوچیک اشاره میکنه به این فرم از دنیا، بعد از یک مرز اقیانوسی که دور دنیای رد میشن و به دنیای تارتاروس و مرگ میرسن. The gates of Tartarus. But you may be meeting them soon. این رو طی میکنن و وارد دنیای مردگان میشن، وارد یک فضایی میشن به دنیای گرگومیش گفته میشده، توایلایت زون، که خورشید نیست اونجا، تاریکه و متوجه میشن که دارن کم کم وارد دنیای مردگان میشن. اون شخصی که قرار بود باهاش صحبت کنه، ترسیوس، اون رو پیدا میکنه و باهاش صحبت میکنه. ترسیوس بهش یه سری خبرها میده و اودیسیوس رو مطمئن میکنه که مرگش نزدیک نیست و قراره در پیری بمیره و کنار خانواده‌اش بمیره و یه جورایی این اطمینان رو به اودیسیوس میده که بقیه مسیری که تو باید طی بکنی که برسی به خونه خطرناک نیست و تو قراره ازشون بگذری برسی خونه و در کهنسالی بمیری، پس نگران نباش، تو قراره برسی خونه. و همچنان بهش میگه که تو لازمه یکم خودت رو جمع کنی، لازمه که هوس‌ها و شهوت‌ها و خواسته-های اساست رو کم جمع کنی، یکم یادت بیاد که کی هستی، تو فرمانروای ایتکایی که آوازت همه جا هست، یکم خودت رو جمع کن، پاشو برو خونه. و همچنین چون دنیا زیرزمین که هست، اون یارو بود که توی جزیره سرسی از سقف میفته پایین میمیرین و دفنش نمیکنن، اونو توی دنیای مردگان روحشون میبینن که یکم دلخوره ازشون و میگه که لطفاً برگردید و من رو دفن کنید، چون اگه این کارو نکنید بعد تا آخر ابدیت من روحم در عذاب باشه، در زجر باشه، من نمیتونم استراحت بکنم به عنوان یک روح مرده، لطفاً برگردید و من رو دفن کنید. یک ملاقات خیلی مهم دیگه که اودیسیوس انجام میده با یکی در دنیای مردگان، ملاقات با آشیل رو که یادتونه، همون قهرمان بزرگ جنگ تروجا. آشیل رو میبینیم که سلام رفیق، حالت چطوره، داره بهت خوش میگذره دیگه، چه خبر؟ آشیل یکم حالش گرفته است، انگار داره بهش خوش نمیگذره و بهش میگه داره من شوخی میکنی، اینجا اصلا خوش نمیگذره، من ترجیح میدم که نوکر بیخودترین آدم ممکن باشم و زنده باشم تا اینکه اینجا فرمانروای یک سری روح مرده باشم. و همین باعث میشه که این ایده توی ذهن اودیسیوس تغییر بکنه که فکر میکرد افتخار و پیروزی بزرگترین و مهمترین دستاورد یک نفر میتونه باشه، که هیچی بالاتر و مهمتر از پیروزی و افتخار نیست. ولی وقتی که آشیل رو در دنیای مردگان میبینه، پر افتخارترین جنگجو و قهرمان یونان و اون هم از مردن و از در دنیای مردگان بودن ناراضیه، باعث میشه که یک قدم به عقب برداره و بگه که این چیزی که واقعا در زندگی مهمه، در کنار دوستان، خانواده و افرادی که تو دوستشون داری و اوقاتت باهاشون خوبه و زندگیت رو خوب میکنن و باید لذت ببری از این شانسی که به تو داده شده که زنده باشی و در کنار این افراد. در یک جای از مسیرشون باید از کنار یه سری پریها و سایرن‌های آوازخانه خطرناک رد بشن. خیلی خلاصه بگم، یه سری سایرن‌ها یک سری موجودات خانمشیل هستن به شکل خانم که وقتی که آواز میخونن، آوازشون باعث میشه که فردی که به اون گوش میده عقلش رو از دست بده و شیدا بشه، عاشق بشه یه جورایی و به سمت اون آواز بره، به سمت این پریها بره، به سمت این سایرن ها بره. و وقتی اینا توی آب میافتادن، یا خود این سایرن ها اونا رو میکشتن یا به جایی میبردن که از گرسنگی بمیرن. در دروغ میگه به افراد کشتیش، میگه که سرسیو من گفته که فقط من باید صدای این آواز رو بشنوم. و همین به افرادش میگه که گوشاشون رو بپوشونن، فقط خودش اجازه داره که این صدای آواز رو بشنوه و قرار خودش رو غل زنجیر بکنه به یه جایی و هر چقدر هم که التماس کرد تحت هیچ شرایطی قرار نیست افرادش بهش اجازه بدن که این بره. برای همین اودیسیوس تنها فردیه که آواز سایرن ها رو شنیده و جون سالم به در برده. از اونجا هم رد میشن. قبل از اینکه برسن به خونه، شما میدونید یونان باستانه و داستان قرار نیست به همین راحتی ها تموم بشه، از دو راه باید برن. از این دو تا راه، اونم تبدیل به یک عبارت خیلی معروف شده در دنیای کلاسیک و دنیای ادبیات، باید از یک مسیری رد بشن که بهش میگن کلیپتس، که یک مسیر صخره‌ای بوده که اگه با کشتی از اونجا رد بشی، هر از گاهی معلوم نیست کی چه وقت، خیلی رندوم امکانش هست که یک طوفانی شکل بگیره که کل کشتی رو غرق میکنه و تو همیشه از دست میدی. ولی خب بعضی وقتا امکانش هست که هیچ اتفاقی نیفته و به راحتی رد بشی، پس یه شانس 50-50 داره. از یک سمت دیگه یک مسیر بود که یک هیولای دریایی 6 سر به اسم سکلا
وجود داره که وقتی از اون مسیر رد میشی این هیولا میاد و 6 نفر رو میخوره، ولی شما 100% از اون مسیر رد میشی. پس باید انتخاب بکنی آیا ریسک این رو بکنی که همه چیز رو از دست بدی، یا 6 نفر رو فدا بکنی و مستقیم برسی به مقصد. مثلا بخش این که یک نفر بین دو انتخاب اسکیل ها و کریپتس، مثلا این تصمیم مثل انتخاب کردن بین اسکیل ها و کریپتسه توی کار ادبی، به این معنیه که بین دو انتخاب خیلی بد باید در نهایت یکیشون رو انتخاب بکنی. اودیسیوس به افرادش نمیگه که چه مسیر به چه معنیه، از راه اون هیولای 6 سره میره و مجبوره که 6 نفر از خدمش رو جوی قربانی بکنه و از اون مسیر هم بگذرن. در ادامه این مسیر به یک جایی میرسن که بهشون گفته شده بود که نباید غذا بخورن، ولی غذا میخورن، نفرین میشن، دوباره مجبوره که کشتیش رو برگردونه به کلیپتس، هم مسیر صخره‌ایه و طوفان میاد، کشتیش غرق میشه، همه چیز رو از دست میده و اودیسیوس از یک خب حالا پیروز و بازمانده و قهرمان جنگ ترو که کلی گنج و ثروت با خودش آورده بود، تبدیل میشه به یک مردی که همه چیزش رو از دست داده، همه افرادش رو از دست داده و حتی بدون لباس و ضعیف و فرسوده خودش رو به یک صخره چسبونده و به زور خودش رو به خشکی میرسونه. و اینجا همون نقطه‌ایه که در اول کتاب 5 بهتون گفتم که ما اودیسیوس رو پیدا می‌کنیم، بدون لباس، خسته، فرسوده، داغون، از آب خودش رو میکشه بیرون، از صخره خودش رو میاره بالا و زیر اون بوت زیتونه میخوابه. اینجا همونجاست. بعد از اونجا به جزیره کلیپسو میره، همون جزیره کلیپسو که کلیپسو یک دختر تایتان بوده. تایتان ها فرمانرواهای دنیا بودن قبل از 12 خدای المپ که زندانی شدن و در تارتاروس در جهنم یونان باستان زندگی میکنن. وقتی که این دوتا خدایان کوه المپ و تایتان ها در جنگ بودن، این کلیپسو که دختری که از تایتان ها بوده خودش رو تسلیم میکنه، برای همین خدایان رو نمیکشن ولی میفرستنش جزیره و طلسمش میکنن که تو هیچ وقت نمیتونی این جزیره رو ترک کنی و هر از چندگاهی یک قهرمان به این جزیره میاد و تو قرار عاشقش بشی، ولی اون همیشه تو رو ترک خواهد کرد. پس این شخصیت کلیپسو، این شخصیت تراژیک، همش عاشق این قهرمان هایی میشه که به جزیرهش میان و همیشه هم اونا میرن و قلبش میشکنه این کلیپسو. اودیسیوس میره به جزیره کلیپسو و 7 سال اونجا میمونه. خانم این کلیپسو بهش میگه که من به تو میتونم جاودانگی ببخشم، تو رو نامیرا بکنم، من همین چیزا اینجا دارم، تو چرا اصلا میخوای برگردی ایتکا؟ که اودیسیوس میگه نمیدونم، من زن و بچه‌ام اونجا، ولی زن و بچه‌ت اونجاست 7 سال. به هر حال آقا میخواد برگرده. بعد اون همه داستان که کشتیش خراب شد میره پیش کلیپسو 7 سال میمونه، در نهایت دوباره میاد بیرون، به سرزمینی میرسه که دوباره هیچی نداره و زیر اون بوت زیتون میخواد. اون بوته زیتون بهتون گفتم که یک ماهیت نمادین داره. اون قسمت زیتون وحشیه سمبل اون قسمت ماجراجو و هیجانی و شهوتی اودیسیوس که دنبال شهرت و افتخاره، و اون بخش دمستیک و زراعتی و خونگی زیتون نماد حالا ازدواج و زندگی خونه و اون کانون خانواده‌ای که اودیسیوس پشت سر گذاشته. و این جایی که میاد از زیر اون بوته میخوابه که همزمان زیتون نماد آتنا، خون خدای خرده که به پسرش هم کمک کرده بود، انگار که این دو بخش از وجود اودیسیوس از یک ریشه در اومدن، در کنار هم میتونن با صلح زندگی بکنن، هرچند که وجود فیزیکیشون غیر ممکنه. اودیسیوس فردا صبحش وقتی که میخوابه، وقتی که بیدار میشه، انگار دوباره متولد میشه، اوریان بیدار میشه از زیر اون بوته و همونه که میره به اون بار و داستانش رو تعریف میکنه. در نهایت هر طور شده برمیگرده به شهر خودشون، برمیگرده به ایتکا، سرزمین خودشون. اونجا یه مدتی وانمود میکنه که بی خانمان گدایی میکنه، دنبال یه راهیه که هر طوری که شده راهش رو به داخل خونه خودش، به عمارت خودش پیدا بکنه، چون که میدونه اگه خیلی مستقیم بره اونجا و خودش رو معرفی بکنه 114 نفر هستن از اون خواستگارا که سالهای سال دارن از منابعش سوء استفاده میکنن که همشون میرزن و میکشنش. هر طوری شده راهش رو به داخل خونش باز میکنه، اونجا شروع به کار میکنه. یک روز که موقعیتش پیش میاد و شرایط عالیه، همه این 114 نفر رو داخل یک سالن خیلی بزرگ زندانی میکنه، درا رو قفل میکنه و شمشیرش رو در میاره و همشون رو میکشه. همشون رو که میکشه، مستخدم ها رو مجبور میکنه که این اجساد 114 نفر رو تمیز کنن، بعد اونا رو هم میکشه، چون میگه شما مستخدم های من بودید و حالا من نیستم، با اینها وارد رابطه شدید، کار زشتی. سیاسی آماده است که بره و بعد سالها پنلوپی رو دوباره ببینه. میره به اتاقشون و یه جورایی خیلی طوری دست به سینه تکی میده به یک ستون، میگه خوشگله، دلت برام تنگ شده بود. و پنلوپی بهش میگه ببین تو شبیه اودیسیوسی، ولی من حدود 20 ساله که شوهرمو ندیدم، من از کجا مطمئن باشم که تو یک خدا نیستی یا هر چیزی که خودت رو به شکل شوهر من در آوردی؟ اودیسیوس هم میگه نه بابا، منو میشناسی دیگه، این کارا چی، این حرفا چیه؟ اینجا پنلوپی یک حقه‌ای به کار میبره برای اینکه از هویت اودیسیوس مطمئن بشه
میگه که خب حتما خسته، اگه دلت میخواد به خدمتکارا بگم که تختو بیارن تو ایوون اونجا بخوابی. اودیسیوس هم میگه تخت ما که نمیشه جاشو تکون داد. حالا چرا پنلوپی این رو گفت؟ چون که تخت پنلوپی و اودیسیوس ریشه در کل ساختار اون عمارت و خونهشون داره. یک درخت زیتونه، گفتم دیگه یک درخت زیتون، زیتون چقدر مهمه، همون زیتون اهلی و شیا، یک زیتون خونگی، اصلا خونگی تر از این زیتون دیگه ما نداریم. درخت زیتونه که ریشش به این تختشون مرتبطه، وصله، و هم تخت همین درخت ریشه در کل ساختار این خونه دارن و گفته میشه که اول این تخته رو ساختن اینطوری قشنگ چسبوندنش به زمین، بعد این عمارت رو دورش ساختن. نمیدونم حالا معمارای اون موقع چطور داشتن این کار انجام میدادن. برای همین این جزئی این نکته رو فقط باید مثلا اودیسیوس و همسرش میدونستن. اودیسیوس میگه چی میگه، تخت ما که نمیشه تکونش داد. و اونجا پنلوپی مطمئن میشه از هویت اودیسیوس و شاد و خندان میپره بغلش و تجدید دیدار میکنن بعد 20 سال. حالا یه سری داستان ها و اتفاقای کوتاه چیزام هست بعد از این اتفاق که حالا اون افرادی که کشته، این 114 نفر یا 2 نفری که موندن، خانواده هاشون میان و میخوان انتقام پسرشون رو بگیرن و یه درگیری این بین به وجود میاد که اون وسط آتنا میاد پایین خدا و میگه بسه، متوقف کنید این درگیری و بچه بازی رو، هر کی بره خونه خودش دیگه، بس دیگه مغز سرمان در گرفت. و اینطور میشه که این مشکل بین این خانواده مقتولین و خانواده اودیسیوس هم تمام میشه. من میتونم بگم اینجا پایان داستان اودیسه است. اودیسه اینجا تمام میشه. سفری که اودیسیوس از بعد از جنگ تا رسیدن به خونش طی کرد، این تقریبا 10 سالی که در راه خونه بود، مسیری بود که اودیسیوس لازم داشت تا قسمت، همونطور گفتم، قسمت هیجانی خودش رو که به اون زیتون وحشی نسبت داده شده، هیجانی، دنبال افتخار، دنبال شهرت، دنبال هیجانات، دنبال عیش و نوش و گردش و این داستاناست، اون بخشش رو، بخش خانگیش و بخش خانوادهش، کانون خانوادهش، نقشش به عنوان یک پدر خانواده و دوباره کانون خانواده، این دوتا بخشش رو با هم به صلح برسونه و در کنار هم بتونه ازشون استفاده بکنه که به بلوغ شخصیتی برسه. یکی میگن یک سفر اودیسه، یعنی یه سفری که قرار کامل طرف رو متحول بکنه و به شناخت خودش برسونته، به جاهای مختلف روانشناسیش برسونتش. یک سفر پر از معنا، پر از تغییر، پر از دستاورد و فهم و درک و تغییر که در نهایت وقتی که اون مقصد میرسه طرف کامل دیگه میدونه تکلیفش چیه تو این دنیا. یه جورایی نمادینه سفر اودیسه، an Odyssean route, an Odyssean trip, an Odyssean passage، هرچی. بله، این هم داستان اودیسه. اینجا من از اون یه متنی که براتون آماده کردم در مورد نوشته جوزف کمپل براتون میخونم. در اینجا ساختار سفر قهرمان از نگاه جوزف کمپل رو داریم. این سفر به 3 بخش اصلی تقسیم میشه و شامل 12 مرحله کلیدی. مرحله اول، جدایی، departure، ترک دنیای عادی. زمانی که قهرمان در دنیای روزمره و عادی خودش زندگی میکنه. به عنوان مثال اینکه اودیسیوس فرمانروا و پادشاه سرزمین ایتکا، مرحله اوله. مرحله دوم، ندای ماجراجویی. ندای ماجراجویی، مشکلی پیش میاد، یک دعوتی صورت میگیره که یک ماجراجویی بزرگ رو به دنبال داره. در اینجا خواستن اودیسیوس برای شرکت در جنگ تروجا بوده. خب مرحله سوم میشه رد دعوت. همیشه اگه دقت کرده باشید توی مسیر قهرمان ها توی داستان‌های مختلف، زمانی که یک قهرمان با یک ماجراجویی روبرو میشه، ازش دعوت به رفتن به ماجراجویی میشه، اول مخالفت میکنه به هر دلیل. پس اینجا هم رد دعوت. به عنوان مثال در داستان اودیسه، وانمود کردن به دیوانگی. گفتیم اول داستان اودیسیوس نمیخواست بره به این جنگ که برای به خاطر پسرش. مرحله چهارم، ملاقات با راهنما. راهنمایی ظاهر می شود که کمک یا مشاوره یا ابزار جادویی در اختیار قهرمان قرار بدهد. که اینجا مثال همون آتنای هرمس بود که در این داستان وجود داشت. آتنا آمد و منتور تلمیکس شد، پسر اودیسیوس، و هرمس هم در جزیره سرسی به کمک اودیسیوس اومد. مرحله پنجم، عبور از آستانه اول، عبور از مانع اول، که اون وارد شدن قهرمان به دنیای غریب ماجراجویی. به عنوان مثال زمانی که اودیسه بعد از جنگ وارد سفر دریاییش میشه، این قدم پنجم، این عبور از آستانه اولشه. اینجا وارد مرحله دوم میشیم. از مرحله اول همون دنیای عادی و مرحله اولیه سفر قهرمان بود که 5 بخش بود. حالا به مرحله دوم میرسیم که بخش‌های خودش رو داره، به دنیای ویژه، اینیشیشن، آزمون و دگرگونی. مرحله 6، آزمون‌ها، دوستان و دشمنان. قهرمان با چالش‌های روبرو می‌شود، متحدانی پیدا می‌کند، دشمن پیدا می‌کنه، دوست پیدا می‌کنه، در مسیرها یه سری آشنایی‌ها صورت می‌گیره. مثال همون سایکلاپ که دشمنی پیدا کرد با اودیسیوس، سرسی که دوست شد با اودیسیوس، سایرن‌ها
کریپتس، سکیلا، همین شخصیت هایی که اومدن و یک نقشی رو ایفا کردن در مسیر اودیسیوس. مرحله 7 نزدیکی به غار درونی، نزدیکی به خود درون که اون بزرگترین چالشه یک قهرمان در مسیر قهرمانش. نزدیکتر شدن به خطرناکترین نقطه جسمی یا روانی. همیشه در اون ماجرایی که این قهرمان داره صورت میگیره از نیمه به بعد داستان یک دفعه یک موقعیتی پیش میاد که همه چیز میرسه به هم، همه چیز خراب میشه، موقعیت حالا از نظر فیزیکی یا روانی خراب میشه، قهرمان خودش رو میبازه، میره توی یک حالت خیلی افسرده و داغونی. اونجا همونیه که نزدیک شدن به خطرات. و به عنوان مثال برای اودیسیوس میتونه رفتن به دنیای مردگان باشه که واقعا به یک نقطه خیلی خطرناکی از مسیرش میرسه، وارد دنیای مردگان میشه. مرحله 7 آزمون نهایی، مواجهه با مرگ یا بحران بزرگ، روبرو شدن با واقعیت سرنوشت مرگ و زندگی و شرایط سختی که برای اودیسیوس به وجود اومد. مرحله 7 پاداش، گنج یا دانش. پس از غلبه بر بحران، قهرمان به چیزی ارزشمند دست می‌یابد، مثلا آگاهی از راه برگشت به خانه برای اودیسیوس. حالا میرسیم به بخش سوم، بازگشت، دگرگونی و بازگشت به خانه. مرحله 10 راه بازگشت، تلاش میکنه که به خونه برگرده، همونطوری که سفر نهایی اودیسه به سمت ایتکا صورت گرفت در آخر داستان. مرحله 11 تغییر نهایی رستاخیز، آخرین آزمون بزرگ، قهرمان با خود یا دشمنی روبرو میشود. همون روبروی اودیسیوس با اون 114 نفر توی خونش دیگه، اون آخرین چیزی بود که باید ازش میگذشت، آزمون نهاییش بود. و مرحله آخر بازگشت با اکسیر یا دانش و تغییر، بازگشت قهرمان با چیزی که جامعه را نیز دگرگون می‌کند. مثال بازگرداندن صلح و نظم به ایتکا، برگشته همه کارشو کرده و یه کار خیلی خوب میکنه که اون جامعه‌ای که ترک کرده بود و الان بهش برگشتن رو دوباره درست بکنه. این الگوی سفر قهرمانی که جوزف کمپبل به وجود آورده خیلی مهمه، چون که به ما یک درک ادبی و ساختاری خیلی مهم میده از داستان‌های کلاسیک مختلف. این ساختار توی اودیسه هست، توی هومر هست، توی ایلیاد هست، توی شاهنامه هست، توی فیلم‌های مثل جنگ ستارگان، مثل ماتریکس، ارباب حلقه‌ها و رمان زندگی‌های شخصی هم وجود داره. این همه از داستان اودیسه. امیدوارم که طوری که داستان رو توضیح داده باشم قابل فهم بوده باشه، خیلی جزئیات قاطی نشده باشه و تونسته باشم که یک خلاصه و یک ساختاربندی کلی و پایه بهتون بدم از کتاب اودیسه. این کتاب خیلی مهمه، خیلی قشنگه، خوندنش خیلی لذت بخشه و اینکه من اومدم، حالا نمیدونم این ویدیو قراره چقدر طولانی باشه، مثلا 1 ساعت ویدیو نمیتونم اون اساره کامل و با ارزش کتاب رو بهتون بدم و واقعا تشویقتون میکنم که خودتون برید و این کتاب رو بخونید. ترجیحاً اول ایلیاد بعد اودیسه که کامل پشت سر هم در یک خط زمانی درست بتونید داستان رو متوجه بشید. امیدوارم که لذت برده باشید از این ویدیو. اینجا لوکیشن جدید بود، اومده بودم کتابخونه و بازم امیدوارم که لذت برده باشید. توی کامنت ها نظری، انتقادی، ایده‌ای برای ویدیوهای بعدی، برای کتاب‌های بعدی، داستان‌های بعدی، هر چیزی که دلتون خواست توی کامنت‌ها برام بنویسید. من تک تک کامنت‌ها رو میخونم. این ویدیو رو لایک کنید، شیر کنید با دوستانی که فکر می‌کنید از این مطلب لذت خواهند برد. تا ویدیو بعدی، فعلا.